هنوز شرکت نکردم. هنوز حجاب اجباری نشده بود. روزهای اول بعد از پیروزی انقلاب. در اولین 8 مارس یا روز جهانی زن، زنان ایرانی برای اعتراض به کابوس حجاب اجباری به خیابان آمدند. سرکوب شدند و کمی بعد شعار یا روسری یا توسری. حجاب زنان در ایران دوران جنگ به روسری محدود نشد. در دهه دوم حتی دانشگاه‌ها چادر را برای دختران دانشجو اجباری کردند. در میانه دهه 70 با حضور پررنگ اصلاح طلبان، هر بار که موضوع حجاب اجباری و اعتراض زنان مطرح شد، گفتند اولویت نیست و موضوع را به حاشیه بردند. اما صدای زنان رساتر بود. مفهومش چیه؟ مفهومی داره؟ نه. تنها چند ماه بعد از روی کار آمدن محمود احمدی نژاد، زنان در اسفند 1384 در پارک دانشجوی تهران جمع شدند. مثل تجمع سال بعد بهارستان یا سال 88 تجمع مادران پارک لاله، واکنش حکومت سرکوب و بازداشت بود. زمان آقای هاشمی، زمان آقای خاتمی یکم بالا پایین شد. آقای هاشمی در انتخابات اومد گفت احمدی نژاد اگر بیاد پیاده روها رو خیابون که چه دیوار کشی میکنه، آسانسورا رو جدا میکنه. من رفتم تلویزیون گفتم آقا من که چرا نه هجمه میکنید، من اومدم مثل اینکه محدوده ممنوعه، من یه معلمم، مگه مشکل کشور ما دو تا تار مو زناست؟ مشکل ما عدالته، مشکل ما اداره درست کشوره، مشکل اتلاف منابع. با اینکه محمود احمدی نژاد خود را مخالف حجاب اجباری معرفی می‌کرد، منسجم‌ترین طرح حکومت برای برخورد با زنان و دختران در زمان ریاست جمهوری او شکل گرفت. طرح ارتقای امنیت اجتماعی مصوب شورای عالی انقلاب فرهنگی در سال 1386 آغاز شد که احمد رضا رادان با وصل بحث حجاب به برخورد با اراذل، آن را طرح مبارزه با بدحجابی و اراذل و اوباش نامید. مسیح علی نژاد در اوایل دهه 90 کارزار آزادی یواشکی زنان را راه انداخت که زنان درباره تجربهشان از آزادی پوشش نوشتند و کمی بعد در سال 96 و اعتراض ویدا موحد، زنی تنها بدون حجاب و با یک روسری سفید بر روی چوب. هم جنبش چهارشنبه‌های سفید که کارزاری برای مبارزه با حجاب اجباری در جمهوری اسلامی بود. ابتدا من لازم است که صمیمانه تقدیر و تشکر بکنم از مقام معظم رهبری. با روی کار آمدن ابراهیم رئیسی، سختگیری‌ها برای اجرای حجاب اجباری سخت‌تر شد. مثل این زن که از ماموران می‌خواهد دختر بیمارش را به خاطر حجاب نبرند. درست کمی قبل از کشته شدن مهسا امینی، بازداشت و تحقیر ادامه داشت. مثل ماجرای اعتراض سپیده رشنو، وقتی که زنی به بهانه امر به معروف به او حمله می کند و سپیده مقاومت می کند. اما حکومت پشت زن محجبه را می گیرد و بعد سپیده رشنو مجبور به اعتراف علیه خود می شود. کشته شدن مهسا در بازداشت گشت ارشاد نیروی انتظامی سرفصل تازه‌ای بود که این زنان دیگر به حکومت گفتند تن به حجاب اجباری نمی‌دهند. حکومت هنوز طرح برای اجبار حجاب دارد. روزی نیست که مغازه یا مرکزی پلمپ نشود. اما زنان هم تن به حجاب اجباری نمی‌دهند. آنها روزی روسری آتش زدند و دیگر تصمیم گرفتند روسری بر سر نکنند. سیران شرفی، صدای آمریکا.